با رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رستم امامعلی به وزیر معارف جمهوری تاجیکستان رحیم همراه سعیدزاده ما والدان خوانندگان گیمنازیای تاجیکی روسی به نام پوشکین نویای رودکی از شما با احترام تمام خواهش می نماییم که پیش روی این مسئله را گیرید. پول این مکتب سالانه‌اش 500 سومونی بود، ولی مدیر نو گیمنازیا مجیدوف جمشید سنت اللهویچ یک و یک باره پول تحصیل را تا به 1200 سومونی بالا برد. به بالا این پول ترمیم 100 سومونی، پول لباس مکتبی 200 سومونی برای قبول کردن به مکتب تا از 1500 تا 2000 سومونی ندادیم، قبول نکردند. ما برای این همه از کجا پول بیابیم؟ از برخی عائله ها تا 3 نفر در این گیمنازیا تحصیل میکنند، آنها چی کار کنند؟ ولی مدیر مکتب در مجلس در پاسخ به شکایت های والدان در مورد میان شکن شدن نرخ تحصیل جواب داد که کسی نمیخواد فرزندانش را بگیرد و به یگان مکتب دیگر برد. باز با آواز بلند میگوید کجای میخواهید رفتن گیرید. آن خود مدیر مکتب با والدان با چنین لعن بدون احترام حرف زند. از وقتی که مجیدوف مدیر گیمنازیا شد قریب 10 تن از آموزگاران با تجربه از کار رفتند. محترم رستم امامعلی، محترم رحیم همراه، از شما خواهش میکنیم که در این مسئله به کمک ما برسید. فرزندان ما حال و حیران ماندند، نمیدانیم که سال آینده در کجا تحصیل خواهند کرد. یک بار 2.5 برابر بالا بردن نرخ تحصیل ضربه سخت است به والدان. مگر از بانک قرض بگیریم؟ با احترام، والدان خوانندگان گیمنازیای تاجیکی روسی به نام پوشکین نویای رودکی.